دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمعی صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. اما چیزی متوجه نشدم. زور زده بودم بهش که از تو نایلون جعبه کوچیکی رو بیرون آورد. چیزی که نگفتم و گرفت سمتم و گفت بیا بگیر. چراغ مطالعه است. واسه کارتم خوبه. با تعجب گفتم کارم چیه؟ خندید. نوشتن تکالیف همکلاسیام. باور کن تا چند ماه پیش خود من این کارو براشون میکردم. گیج که نگاش کردم خندش شدت گرفت. حق داری. این بچه مایه‌دارا عین ما نیستن. نازشون زیاده. آرشون میاد قلم خودکار دستشون بگیرن. میرم پول میدم به این و اون تا براشون پروژه بنویسه. ببین منو. کار من همین بود. ولی چند وقته دیگه درس خودم زیاد شده نمیرسم این کارو بکنم. اما الان تو هستی کمکم میکنی. پول خوبی میدن. من متن ترجمه میکنم، تو چک نویس منو تمیز پاک نویس کن. دست خطت که خوبه. سری تکون دادم. درسم هم خوب بود. ولی ناچارن 2 سال پیش ترکش کردم که بتونم کار کنم. تو چی میخونی؟ زبان انگلیسی. پس قبوله؟ اما این کار که جای خواب نداره. اونم جور میشه ارغوان. فعلا اینجایی. اما من اینجا راحت نیستم. از این یواشکی بازی‌ها میترسم. اگه آقای رسولی رئیس قالیشویی بفهمه چی؟ اگه قرار بود کار اینجوری پیدا کنم که خودم از صبح 100 تا جور کرده بودم. یه رستوران کارگر میخواست، پولش هم بد نبود. یه جای دیگه هم نذاش حرفم تموم بشه و گفت حیف تو نیست کارگر بشی ارغوان. گفتم تو خودت هم کارگری آقا مرو. اینو یادت نره. دوباره لبخند به لبش نشست. خب من مردم. هر کاریم بکنم عیب نیست. ولی تو خانومی. اینجور کارا در شأنت نیست. اصلا همین کارگری کردن باعث شد بابک هر کاری دلش خواست باهات بکنه. عصبی شدم و جعبه چراغ مطالعه رو که باز نمیشد با هرس پاره کردم و گفتم انگار یادت رفت اونی که رو من شرط بسته بود تو بودی. اصلا چرا اون کارو کردی؟ شرمنده لب گزید. قصهش طولانیه. کنجکاو ابرو بالا انداختم و گفتم چه قصه ای؟ کمی منومن کرد و گفت من تو دانشگاه باهاش آشنا شدم. دخترموش از اون دخترای معروف دانشگاه بود که از شانس بد من چشمش منو گرفته بود. کنجکاو ابرو بالا انداختم که ادامه داد. هیچی دیگه. از اون جایی که باب دلم نبود ردش کردم. لجش گرفت و رفت چغلیمو به پسرموش کرد. بابکم اونقدر پاپیچم شد که فهمید دلم پیش یکی دیگه گیره. اصلا به خاطر همین پاش باز شد به رستوران حاجی و الا بابک اصلا آدمی نیست که بیاد اونجا کار کنه. گیشتر از این حرفا بودم که بفهمم منظورش از این حرفا چیه. خب اینا ربطش به من و اون شرط بندی مسخره چیه؟ خب باهوش جان. بابک خواست بهم ثابت کنه دختری که دلمو برده اصلا ارزششو نداره. با این حرفش تازه فهمیدم منظورش از اون دختری که دلشو برده من بودم. یه جایی از دلم بدجوری سوخت. طوری که چشمامو با درد روی هم فشار دادم. دلم خوش بود اتاق تاریکه و مرام اشکی که از گوشه چشمم چکید و نمیبینه. ولی درست همون لحظه چراغ مطالعه روشن شد و نگاه دقیق و منتظر مرام خیره صورتم. خجالت زده و هول اشک رو با دستم پس زدم و سعی کردم نگاهمو ازش بدزدم. حواس این که بحثو عوض کنم گفتم کجاست این تکالیف است؟ چند لحظه ای جواب نداد. اینها. ولی اول بیا شام بخوریم. امشب آبم گرفتم برات. با بغض لبخند زدم. چجوری جبران کنم؟ شیطون خندید و گفت ماچم کن. لحن شیطونش واسم غریبه بود. مرام همیشه یه خدا آروم و محجوب بود و من هیچ باورم نمیشد اینجوری حرف بزنه. سکوتمو که دید گفت چرا همچین نگاه میکنی؟ یه ماچ خواستم فقط. آدم رفیقش هم ماچ میکنه. ما رفیقیم. مگه نه؟ اخم کردم. تو هنوزم فکر میکنی من از اون دخترام؟ لبخند از رو لباش رفت و جاش رو اخم گرفت. من هیچ وقت این فکر رو نکردم. حتی وقتی با اون واسه تو خونه بابک دیدمت. از یادآوری اون صحنه خودشم ناراحت شد. چون اخمش عمق گرفت. و من زیر لب گفتم خدا لعنتش کنه. چرا؟ ارغوان قبول کن که حتی اگه گولتم زده باشه خودت مقصری. تو زیادی تشنه پول بودی. دلخور نگاش کردم. من تشنه پول نبودم. لنگ پول بودم. پول میخواستم واسه نجات زندگی مادرم از منجلا به خونه داییم. مگه میخواستم خرج قر و فرم کنم؟ اگه اون بیشرف اون کارو نکرده بود شاید مامانم هنوز زنده بود. چه ربطی داره؟ ربطش اینه که اون روز پسر دایی عوضیم دنبالم کرده بود و شاهد همه چیز بود.
تهدیدم کرد که اگه زنش نشم همه چیزو به مامانم میگه. مامانم هم اگر میفهمید چی کار کردم در جا قلبش وای میستاد و از بین میرفت. بغضم ترکید و با گریه نالیدم خدا همتون رو لعنت کنه. سر هیچ و پوش از دستش دادم. با دست صورتمو پوشونده بودم و صدای حقیق گریه هام اتاقو پر کرده بود. چند لحظه بعد مرام به هم نزدیک شد و دستش رو دو طرف بازون قرار داد. حق داری. من نباید میذاشتم بابک اون کارو کنه. اشتباه از منم بوده. دستای گرمش که بازوهامو گرفته بود آرومم میکرد. ولی نباید اجازه میدادم اینقدر راحت به هم نزدیک بشه و دست بزنه. نکنه با خودش خیال کنه این دختر راسی دم دستی و بیارزشه. واسه همین دست گذاشتم تحت سینه‌ش و از خودم روندمش. نه، مقصر منم. من واقعا تشنه پولم. جوری که اگه الان مادرم زنده بود و تو این وضع نبودم قطعا تو رو آدمم حساب نمی‌کردم. نمیدونم این حرف چطور از دهنم بیرون اومد. انگار دیوونه شده بودم. انگار اصرار داشتم خودمو تو چشمش لحظه به لحظه خرابتر کنم. با این حرفم به وضوح دیدم که دلش شکست و ناراحت شد. اخم کرده نایلون غذا رو پیش کشید و کاسه آشو جلوم گذاشت. خودمم میدونم. حق داری. هر دختری باشه بین من و بابک اونو انتخاب میکنه. خجالت کشیدم و گفتم گوره بابای بابک. من فقط پولشو میخواستم. به هر قیمتی. کلافه و عصبی داد زدم. به هر قیمتی. من هر جاییم. آره، هر جاییم. همینو میخوای بشنوی؟ خودمو فروختم به پول. عصبی از جا بلند شد و رفت سمت در. تموم تنم از شدت حرص میلرزید. بهتره برم. من و تو نمیتونیم دو کلمه این آدم با هم حرف بزنیم. تو سکوت با چشمای براق نگاش کردم که کلیدو از جیبش در آورد. واسه امنیتت بهتره درم پشت سرم قفل کنم. گفتم واسه امنیت من یا میترسی داخل اینجا رم این رستوران خالی کنم. عصبی درو به هم کوبید و بی توجه به کنایه تلخم کلیدو تو قفل در چرخوند و رفت. خیره شدم به کاسه آش دست نخورده پیش روم که قطره‌های اشک یکی یکی روی گونه‌هام ریختن. چقدر نیاز داشتم به حضور مامان که بیاد و دست بکشه رو سرم که بگه فدای یه تار موت همه اینا. ولی هیچ کسی نبود و من نمیدونستم باید چی کار کنم. سرم از شدت گرسنگی گیج میرفت. ناچارن قاشق یه بار مصرف و تو کاسه فرو کردم و تو دهنم گذاشتم. با وجود اینکه سرد شده بود و ماسیده بود اما هنوزم خوشمزه بود. این بار عذاب وجدانی که افتاد به جون دلم برای مامان نبود. برای مرام بود که گرسنه و شام نخورده رفته بود. چقدر من بیچشم رو بودم که نمکشو میخوردم و نمکتون دلش رو به راحتی میشکستم. میتونم کارم اشتباه بود و داشتم در حقش ظلم میکردم. ولی اون روزا اوضاع روحی چندان خوبی نداشتم. بعد از اینکه شاممو خوردم با امیدی که نمیدونستم یهو از کجا پیدا شده بود نشستم پای نوشته هایی که مرام آورده بود. خطش چنان خرچنگ قورباغه بود که به زور میتونستم بفهمم چی نوشته. اما تمام تلاشمو میکرد که به بهترین شکل ممکن پاک نویسشون کنم. و اونقدری سرگرم کارم شدم که دیگه نه حواسم به تنهایی و تاریکی بود نه غم روی دلم. گاهی شاید امید به همین شکل وارد قلب آدم میشه. شبیه یه ورق مشق. با صدای چرخیدن کلید توی قفل در عین برق گرفته ها از جا پریدم. نفهمیدم که روی برگه ها خوابم برده بود. گیج و منگ از پشت شیشه نگاش کردم. هوا گرگ و میش بود ولی میشد فهمید خودشه که داره کلیدو توی قفل در میچرخونه. سلام. خواب موندی؟ خجالت زده و البته شرمنده از رفتار دیشبم دست توی موهام فرو کردم و نگاه ازش دزدیدم. آره، الان جمع میکنم. حول و دستپاچه شروع کردم به جمع کردن مشقای دیشب که نگاهش روم سنگینی کرد. خم شده بود تا کمکم کاغذا رو جمع کنه که همون جور مات مونده بود. بعد از چند لحظه که دیدم حرکتی نمیکنه نگاش کردم. چشمای خوشحالتش میخ موهام بود. موهای بلند و فری که چند روز بود حتی یه شونه درست و حسابی هم نخورده بود. با خودم خیال کردم نکنه ژولیده و آشفتم که اینجوری خیره شده بهشون. ولی نه. اون نگاه درست شبیه نگاه مرام روزای اول آشنایی بود. تنم از نگاه خیره و مسخش مورمور شد. موهامو با دست جمع کردم و سعی کردم با کش دور مچم جمعشون کنم. خیلی قشنگه. تا الان موی به این قشنگی ندیده بودم. ته دلم هوری ریخت. تا اون روز و اون لحظه کسی جز مامان اونجوری ازم تعریف نکرده بود. رو سری مامان از روی زمین برداشتم و سرم کردم. بجنب مرام. الان کارگرا میرسن. متوجه شد که چقدر زیر اون نگاه خیره معذبم و خودشو سری جمع و جور کرد. آره راست میگی. الان است که برسن. چند دقیقه بعد این روز گذشته چمدونی رو که جمع کرده بودم پشت کمد قایم کرد و دوتایی از کارگاه زدیم بیرون. به محض خروج و دور شدن از اونجا گفت امروز کلاس ندارم و باید برم سر کار. تو میخوای چی کار کنی؟ ناراحت از این که جایی رو برای رفتن نداشتم
رو ازش برگردوندم و راه افتادم. میرم پیش مامان. وقتی نه صدایی ازش در اومد نه خودش دنبالم کرد، فهمیدم به اندازه کافی وبال گردنش هستم و بیشتر از این نمیشه وبال شد. سر خیابون که رسیدم مدت زمان زیادی وایسادم تا تاکسی بیاد و حتی یه لحظه هم به ذهنم خطور نکرد وایسادن سر اون خیابون ممکنه چه خطری برام داشته باشه. سرم پایین بود و توش هزاران غوغا. چی قرار بود به سرم بیاد؟ باید چی کار میکردم؟ تا کی میخواستم تو اون کارگاه بمونم؟ بیا بالا. انقدر تو فکر و خیالاتم فرو رفته بودم که نفهمیدم چه ماشینی پیش پام ترمز زده. خیال کردم تاکسیه و نفس راحتی کشیدم و سر بلند کردم تا خودمو برای سوار شدن آماده کنم که با راننده چش تو چش شدم. خود بیشرفش بود. با همون بنز سیاه کزایی. سری خودمو جمع و جور کردم و با اخم گفتم برو گم شو. خندید و گفت ادا در نیار. بیا بالا ارغوون. از اون همه برویش لجم گرفت و حرصم رو با یه لگد سر چرخ ماشینش خالی کردم. برو گم شو تا جیغ نزدم. جیغ بزن ببینم کیو میگیرن میبرن. از حرص نفسم بالا نمی اومد. ترسیده نگاهی به دور و بر انداختم و وقتی خیالم راحت شد که کسی نیست سر خم کردم تا با نگاه مظلومم خامش کنم. یعنی راه دیگه‌ای به ذهنم نرسیده بود. چی میخوای از جونم؟ هیچی. میخوام برسونمت. گفتم میدونی که از یه سوراخ دوبار گزیده نمیشم. پس برو و بذار بدبختیم برسم. چند لحظه نگام کرد و بعد نمیدونم با خودش چی فکر کرد که پیاده شد و ماشین رو دور زد و به هم نزدیک شد. اینجا چی کار داری ارغوان؟ دست از سر مرام بردار. بذار اون پسر به زندگیش برسه. با شنیدن اسم مرام از زبونش دلم هوری ریخت ولی خودمو نباختم. من کاری به کار کسی ندارم. پس اینجا چی میخوای؟ دنبال کار میکردم. پوزخندی زد و گفت تو خیابون همون رستورانی که دخلشو خالی کردی؟ از اون حجم از وقاحتش حالم به هم میخورد. خودت هم خوب میدونی من همچین کاری نکردم. تو فقط داری تمام تلاشتو میکنی که اون دخترعموی عجوزتو ببندی به ریش مرام. آخ که وقتی جفت ابروهاش از تعجب پرید هوا تازه فهمیدم چه گندی زدم. اصلا انگار اون مدت فقط کار من گند زدن شده بود. در حالی که ابروهاش جفت فریده بود بالا گفت اون وقت تو از کجا میدونی نازی مرامو میخواد؟ آب دهنمو با ترس خورد دادم. نازی دیگه کدوم خریه؟ خودت الان گفتی دخترمو ببندم به ریش مرام. دست باشه ازش فاصله گرفتم و قبل از اینکه به حالت دو ازش دور بشم داد زدم نه من همچین حرفی نزدم. چقدر احمقانه سعی داشتم حرفمو انکار کنم. انگار که با یه بچه 2 ساله طرف بودم. بابک همچنان با اخم نگام میکرد که من ازش فرار کردم. انقدر دویدم که از نفس افتادم. اما قد 2 تا خیابون تونستم ازش دور بشم. ولی حالا قلبم داشت از ترس تند میزد چون به این فکر میکردم که چه جوری باید به مرام خبر بدم که چه گندی زدم. نه شماره‌ای ازش داشتم نه جرأت برگشتن به کارگاه. مطمئن بودم بابک الان جلوی در رستوران پارک کرده و چشم انتظار مرامه. چشمامو روی هم فشار دادم و سعی کردم آروم باشم و همه چیزو به خدا بسپرم. خدایی که انگار اون روزا منو پاک فراموش کرده بود. هرچی که بود با اون حال خراب و آشوبم سوار تاکسی شدم و خودمو رسوندم به بهشت صحرا. از دور که چشمم به خاکش افتاد بغضم سر وا کرد و نالیدم مامان میبینی وقتی نیستی چقدر غریبم. کاش به حرفت گوش داده بودم مامان. کاش هیچ وقت پامو تو خونه اون بیشرف نمیذاشتم تا ابراهیم به خیال خودش از اماتو نگیره. نشستم کنار خاکش و دست کشیدم رو جانماز مخملی که باد حسابی جابجاش کرده بود و گفتم مامان من و تو جز هم کسی رو نداشتیم که. ببین با رفتنت چطور جفتمون یتیم شدیم. و حتی از پس ذهنم این فکر رد نشد که پس عاقبت حرفای زندایی چی میشه. نکنه راستی نصرت بابای من نباشه. ولی هیچ اهمیتی واسم نداشت. چه فرقی میکرد جای اسم بابا تو شناسنامه من چی باشه وقتی تموم عمر جور پدرم و خودش کشیده بود. مامان نسرین برای من هم مادر بود هم پدر. حالا چه فرقی میکرد بابام کی باشه؟ البته این افکار فقط مختص به همون روزا بود. روزای غریبی که نه جای خواب درستی داشتم نه تصویر درستی از آینده. تا از سر خاکش نشستم و باهاش حرف زدم. آخر هفته بود و بهش صحرا حسابی شلوغ شده بود و من خیال میکردم هر آن ممکنه خاندایی بزنه سرشونم دیسی پر از خرما بذاره سر خاک مادرم. ولی زهی خیال باطل. 3 روز از رفتن مادرم میگذشت اما مزارش چنان غریب و سوت و کور بود که انگار بیشتر از 3 سال از این خاک میگذشت و داغش حسابی سرد شده بود. درسته واسه مرده فرقی نداشت که کسی بره سر خاکش یا نه.
اما واسه من زنده فرق داشت. این غربت و بیکسی مادرم آتیش به جونم مینداخت. پا شدم و از دکه‌ای که همون نزدیکی ها بود شیشه‌ای گلاب و پاکتی خرما خریدم و چند شاخه گل داوودی. وقتی برگشتم سر خاکش با دیدن مزار بدون سنگ آه از نهادم بلند شد. با گلاب باید سنگ مزارش رو میشستم، اما سنگی اونجا نبود. بعید میدونستم محبت بذاره دایی ابوذر واسه مزار مادرم سنگ بذاره. اصلا یهو چی شد اون همه صمیمیت بین مادرم و زندایی؟ چی باعث شد انقدر با مادرم دشمن بشه؟ این سوالی بود که سالها گذشت تا جوابشو به دست بیارم. بعد از 40 واسش سنگ میندازیم. با شنیدن صدای آشنا، اونم درست از بالای سرم، چشم از شیشه گلاب توی دستم گرفتم. اومدی اینجا چی کار؟ لبخند تلخی زد و گفت هیچ دلم نمیخواست اولین دیدارم با مادرت اینجا باشه. میفهمی که چی میگم؟ میفهمیدم. دل منم نمیخواست اولین دیدارش با مادرم اینجا باشه. اصلا حالا که کار از کار گذشته بود و زندگیم به خاک سیاه نشسته بود، دلم میخواست برگردم به 10 روز پیش و دست ردی که زدم به سینه‌شو از وسط 2 نیم کنم. چشم از دست گل توی دستش گرفتم و پاکت خرما رو جلوش گرفتم و گفتم اگه من احمق اون حماقت رو نمی کردم، الان جای این پاکت خرما سینی چای دستم بود. مغموم نگام کرد و گفت و جای این پیراهن سیاه توی تن منم کت و شلوار دامادی. نمیدونم چرا لحنش اینقدر شیرین و دلربا بود. جوری که لبخند به لبم اومد و درست وقتی که داشت لبخندم جون میگرفت یاد افتضاحی افتادم که صبح به بار آورده بودم و ترسیده هینی گفتم وای یادم رفت بهت بگم. در جا خشکش زد. چی رو؟ صبح سر حاج محمود جلو راهم سبز شد. اخماش تو هم گره خورد و گفت خب. آب دهنمو از ترس واکنشی که ممکن بود نشون بده قورت دادم. هیچی. یکم بگو مگو کردیم. انگار شک کرد که من پیش تو باشم. چشماشو ریز کرد. ارغوان قشنگ تعریف کن چی شد؟ واو واسش تعریف کردم و وقتی به ماجرای نازی رسیدم مرام چش روی هم فشار داد. آخ دختر، آخ که خراب کردی. بدجور خراب کردی. شرمنده لب گزیدم. میدونم خراب کردم. اما الان چی میشه؟ کلافه و سردرگم دست تو موهاش فرو کرد. دیگه قالیشوی امن نیست. باید یه فکر دیگه بکنم. و کمی بعد مستحصل نگام کرد و گفت لطفاً قبول کن که بیای خونه خودم. اخم کردم و گفتم نه هرگز. حرسشو با نفسی که از دماغش بیرون میومد خالی کرد. باشه. پس هرچی شد پای خودت ارغوان. با اینکه ترسیده بودم گفتم هیچی نمیشه. چه غلطی میخواد بکنه یعنی؟ مرام سر تکون داد و 2 انگشتی رو خاک مامان سر بزد. اما بعد از اون تا خود کارگاه بینمون سکوت بود. نمیدونم فکرش مشغول بود یا از من دلخور شده بود. من اما تموم تنم از سرمای چندین و چند ساعت سر خاک نشستن کوفته شده بود. شب شده بود که رسیدیم جلوی در کارگاه. این بار مرام با احتیاط بیشتری دور و برش رو پایید و منم هم پای اون. اما چیز مشکوکی نبود و همه چیز شبیه به 2 شب قبل بود. کارگاه خالی و خلوت. مرام کیسه توی دستش رو با کلید اتاق داد دستم و تنهایی رفت تا چرخی تو حیاط بزنه و چمدونو بیاره. کلیدو توی قفل در چرخوندم و وارد اتاق شدم. به طرز عجیبی چشمم به تاریکی عادت کرده بود. ولی برای اینکه ته دلم از اون همه دلهره قرص بشه، چراغ مطالعه رو روشن کردم. همه چیزم نه. یکم واسط خوراکی گرفتم، تو همون نایلونه که دادم دستت. مشق جدیدم آوردم. مال دیشب خیلی خوب و تمیز بود. دستت درد نکنه. این که بدون در آوردن کفشش دم در وایساده بود، یعنی خیال نداشت قد همون چند دقیقه شب قبلم کنارم بمونه. به پیراهن سیاه توی تنش نگاه کردم و آروم آروم نگاهمو کشیدم سمت نگاه منتظرش و گفتم میخوای بری؟ سر تکون داد و من مطمئن شدم راستی ازم دلخور شده. واسه همین جز تشکر کردن دیگه چیزی نگفتم که یه وقت دوباره باعث دلخوریش نشم. تو سرم اما چنان قوقایی به پا بود که نفهمیدم جواب تشکرمو داد یا نه. فقط وقتی به خودم اومدم که داشت بدون قفل کردن در اتاق میرفت. هر زده انگار که خودمم به خودم شک داشته باشم دویدم دنبالش. پس در رو قفل نکردی؟ دیگه لازم نیست. اینو گفت و با عجله ازم دور شد و درست لحظه آخر که میخواست در کارگاهو به هم بکوبه نگران نگام کرد. ارغوان فقط خواهش میکنم مراقب باش. خب نمیدونم چرا از این کارش قند تو دلم آب شد. انگار که میخواست به هم بفهمونه تو اگه به من اعتماد نداری من بهت اعتماد دارم. بعد از رفتنش با خیالی آسوده برگشتم تو اتاق و خوراکیایی که واسم گرفته بود و برداشتم و شروع کردم به خوردن و بعد از اون نشستم پای ورقای مرام.
حالا دیگه جز گذروندن زندگی یه انگیزه دیگه هم داشتم. خریدن سنگ قبر برای مامان و گرفتن یه مراسم یاد بود واسش. چقدر مادر عزیز بود که حتی مردشم میتونست به آدم امید و انگیزه بده. یادم شب از نیمه گذشته بود و من همچنان درگیر پاک نویس کردم بودم که حس کردم از توی حیاط صدای برخورد سنگی با زمین اومد. ترسیده از جا بلند شدم و چراغ مطالعه رو تو دستم گرفتم و رفتم سمت در تا ببینم چی باعث این صدا شده. به خودم امید دادم که شاید گربه‌ای چیزی وارد حیاط شده، اما قلبم از ترس داشت از جا کنده میشد. آروم آروم و پاورچین در حالی که چراغ توی دستم بود وارد حیاط شدم که ای کاش نشده بودم. همه جا تاریک بود و من به زحمت با نور کم چراغ نهایتاً تا 3-4 متر جلوتر از پامو میدیدم. آروم و بی سر و صدا چرخی دور حیاط زدم. همه چیز به ظاهر مرتب بود جز قالی‌های لول شده یه گوشه دیوار که یکیش دمر افتاده بود وسط حیاط. مطمئن بودم وقتی اومدیم تمومشون به دیوار تکیه داده و مرتب بودن. با دیدنش ته دلم خالی شد، چون میدونستم هیچ گربه‌ای زورش به انداختن این قالی نمیرسه. واسه همین وحشت زده چرخیدم تا برگردم تو اتاق که به جسم سختی برخوردم. میدونستم ریگی به کفشته. وحشت زده خیره شدم به صورتش که توی اون تاریکی مطلق با نور سفید رنگ چراغ مطالعه روشن شده بود و با زبونی که به زور تو دهنم میچرخید گفتم تو اینجا؟ ولی رسما زبونم از ترس بند اومده بود. ترس از حضور یه مرد جوون و غریبه تو اون تاریکی شب و فضای خلوت. گفتم مرد، حیف از واژه مرد برای اون آدم. تو همین فکر و خیالات غرق بودم و بدنم عین بید میلرزید که گفت الان زنگ میزنم به پلیس تا بیاد آدمت کنه. و دست بر سمت جیبش تا گوشی موبایلشو در بیاره که دستشو گرفتم. ارغوان مغروری که دیگه هیچی ازش نمونده بود میخواست فریاد بزنه و بگه تو غلط میکنی و اون بابای بدتر از خودت با این پسر بزرگ کردنش. ولی من اون لحظه ارغوانی بودم، بی کس و کار و بی پشت و پناه. واسه همین مظلومانه نالیدم نه، خواهش میکنم. خندید، یه خنده شیطانی کری. ببین دختر جون، من مرام نیستم که با این اشوه‌های مکش مرگ ما خر بشم. نفس عمیقی کشیدم تا حرصم کار دستم نده و سعی کردم موبایلشو که داشت به گوشش نزدیک میکرد و از دستش بگیرم که عصبی تر از خودم دستمو پس زد و با مشت کوبید تخت سینم. گم شو ببینم. تا اون لحظه از زندگیم از هیچ مردی کتک نخورده بودم. نه تنها مرد که حتی هیچ زنی روم دست بلند نکرده بود. مشتش اونقدری محکم نبود که پرتم کنه زمین، ولی اونقدر قدرت داشت که دردم بیاد. دردی که روی قلبم نشست و پلکامو تا چند دقیقه روی هم انداخت. گفته بودم که باید دست از سر مرام برداری. نگفته بودم الان که رسولی با پلیس بیاد اینجا هم واسه تو بد میشه هم اون. وقت ناز کردن نبود. باید زود خودم رو جمع و جور میکردم و یه کاری میکردم، نه برای خودم که برای مرام، برای اون همه لطفی که در حقم کرده بود و اگه الان تکونی به خودم نمیدادم قطعاً کارشو از دست میداد و این واقعاً انصاف نبود. چند قدم فاصله بینمون رو کمتر کردم و گفتم خواهش میکنم بابک، ببین من مادرم رو از دست دادم. مرام فقط کمکم کرد که تو خیابون نمونم. همین. باورم نمیشد که داشتم برای به رحم آوردن دلش از مرگ مادرم سوء استفاده میکردم. اما اون بی تفاوت‌تر از قبل گفت ببین دختر جون، من امثال تو رو خوب میشناسم. اگه الان دمتو قیچی نکنم 4 روز دیگه بعد از تو بغلش بکشمت بیرون. نازی واسه من خیلی عزیزه. اصلا واسه خاطرش حاضرم همینجا بی سیرتت کنم و آبروتو ببرم، جوری که دیگه مرام نگاتم نکنه. میفهمی؟ به حدی صورتش عصبی و جدی بود که دم نزدم و فقط سر تکون دادم، در حالی که از درون کوره آتیش شده بودم و دلم میخواست همونجا کارشو تموم کنم. اما فکر کردم اگه حرفی نزنم کوتاه میاد و تماسو قطع میکنه، ولی نکرد و چند لحظه بعد صدای آقای رسولی رو از پشت گوشی شنیدم. بیشتر از خودم نگران مرام بودم، نگران آبرو و شغلش. بابک اما با بیرحمی تمام از آقای رسولی خواست که بیاد کارگاه و ببینه که کارگر مورد اعتمادش چجوری از اعتمادش سوء استفاده کرده. مستحصل نشستم روی پله‌های اتاق و شروع کردم به گریه کردن. تنها کاری بود که اون لحظه ازم برمی اومد. اونقدر ناتوان و مستحصل بودم که نمیدونستم چه خاکی باید به سرم بریزم. بابک اما بی خیال حال زار من یه خط صاف 2 متری فرضی رو با قدمای بلند میرفت و برمیگشت و زیر لب غر میزد. به جون من و خونوادم، به جون مرام بیعقل، به جون نازی احمق. و من خاک بر سر تو اون وانفسا داشتم به نازی فکر میکردم.
به اینکه چه جور دختری میتونه باشه که دلباخته مرام شده، که البته حقم داشت. مرام چیزی کم نداشت جز پول، درست همون چیزی که چشم من گرستش بود و نذاش مرامو درست و به جا ببینم. ساعت 3 نصف شب شده بود که آقای رسولی سر و کلش پیدا شد. هم من اونو میشناختم، هم اون منو. وقتی منو با لباس راحتی وسط حیاط کارگاهش دید، حسابی جا خورد. بابک واسش تعریف کرد که 2-3 روزه به رفتار مرام شک کرده و بالاخره امروز زیر نظرش گرفته تا رسیده به منو اینجا. رسولی مردی بود 50 و اندی ساله، چاق و قد کوتاه با شکم بزرگ بر اومده. ابروهای پهن و پیوستش با حرفای بابک در هم گره خورد. خب دختر، تو کی اینقدر بی‌آبرو شدی؟ گریه همونم نداد که بگم اگه بی‌آبرو بودم که الان خونه مرام بودم، نه اینجا. به پهنای صورت اشک میریختم و هرچی رسولی میگفت هیچی نمیگفتم. زنگ بزنم به پلیس آقای رسولی؟ رسولی با استیصال به حال زارم نگاه کرد. انگار که دلش سوخته باشه سر تکون داد. نه آقا بابک، لازم نیست. بزنی به پلیس چی بگی؟ بگی کارگرم دختر آورده تو کارگاه؟ نمیگم پس خودش کو؟ بگم دزدی کرده که نکرده؟ خب خدا رو خوش نمیاد سر هیچ و پوش گندش کنم. بابک که معلوم بود از اینکه به خواستش نرسیده حسابی عصبیه، پوست لبشو به دندون گرفت. هیچ و پوچ چیه جناب رسولی؟ مرا میانت در امانت شما کرده، باید ادب بشه. رسولی کلافه سری تکون داد. اون درست، ولی این دختر گناهی نکرده. فقط بگو ببینم چرا 3 شب خونه نرفتی؟ حس کردم اوضاع کمی آروم شده و حالا میتونم با رسولی حرف بزنم. واسه همین در حالی که فین میکردم اشکامو پس زدم و گفتم مادرم فوت شده، جز اون کسی رو نداشتم. بعد از مرگش جایی واسه موندن نداشتم که آقا مرام کمکم کرد. قبل از مرگش کجا بودی پس؟ از اینکه مجبور بودم جلوی روی بابک تمام شم و خم زندگیمو به زبون بیارم نفرت داشتم، ولی مگه چاره‌ای هم بود؟ با دایم زندگی میکردیم آقای رسولی. بعد از مرگ مادرم بیرونم کردن. به وضوح دیدم که بابک پوزخند زد. رسولی گیج و سردرگم دستی توی موهای آشفتش کشید. نمیدونم والا، موندم تو کار این پسر. اصلا اهل این کارا نبود، ولی خودش خوب میدونه من چقدر حساس و مقیدم. باید صبر کنیم تا خودش بیاد. به ساعت مچی روی دستم نگاه کردم. تا اومدن مرام 2 ساعت بیشتر نمونده بود. رسولی گفت برم لباس بپوشم و وسایلمو جمع کنم. با گریه کاغذا رو از وسط اتاق جمع کردم و لباس پوشیدم. ساعت 6 بود که کلید توی قفل در ورودی کارگاه چرخید. در حالی که من چمدون به دست روی ایوون نشسته بودم و بابک و آقای رسولی هم عین عجل معلق بالا سرم وایساده بودن. مرام به محض اینکه پا گذاشت تو حیاط چشمش افتاد به من و همونجا جلوی در خشکش زد. به به آقا مرام، بیا تو. بفرما بیا گل پسر. لحن رسولی پر از کنایه بود. مرام با قدمای سنگین به همون نزدیک شد. تو نگاهش هم شرم بود هم نگرانی، ولی بیشتر از همه عصبانیت دیده میشد. عصبانیتی که نمیذاشت چشم از بابک بگیره. آقای رسولی، میخواستم بهتون بگم ولی ترسیدم مخالفت کنید. رسولی عصبانی غرید. معلومه که میکردم. اینجا قالیشوییه، نه مسافرخونه. اینجا پر از امانتیای مردمه. اگه یکیش گم بشه، هیچ میدونی من چقدر باید خسارت بدم؟ مرام اما گفت من از ارغوان مطمئن بودم آقای رسولی. با شنیدن حرف مرام با ترس چشمامو روی هم فشار دادم. مطمئن بودم همین الاناست که بابک دهن باز کنه و بگه که ارغوان داخل رستوران آقامو زده. ولی سکوت پر از خشم بابک به طرز عجیب و غریبی عجیب بود. لب از لب وا نکرد و همین باعث شد من بیشتر از قبل شک کنم. اما این دلیل نمیشه من ببخشمت پسر. بده به من کلید اینجا رو. تنها لطفی که میتونم در حقت کنم اینه که ازت شکایت نکنم و بذارم بری. بغض کرده نگاش کردم. داشت به خاطر من کارشو از دست میداد. دهن باز کردم که التماسش کنم. ولی مرام که حالا کنارم وایساده بود مچ دستمو گرفت و مانعم شد. دست شما درد نکنه. میدونید که آدم بیچشم و رویی نیستم. این دخترم چون واسم خیلی مهمه نبردمش خونه خودم. جز اینجا هم جایی رو نداشتم که بشه نگهش داشت. مخاطب حرفاش به ظاهر آقای رسولی ولی در اصل بابک بود. آقای رسولی حقوق چند روز گذشته مرامو حساب کرد و بهش داد و با هم دست دادن. تمام مدت بابک با اخم یه گوشه وایساده بود و نگامون میکرد. معلوم بود از اینکه تیرش به سنگ خورده حسابی کلافه است. منم همون جور وایساده بودم و بغض داشت خفم میکرد. مرام چمدونمو برداشت و رو کرد به بابک. ته رفاقتو در آوردی آقا بابک. دیگه از امروز نه من بابکی میشناسم نه تو مرام. گرچه تو از اولم همچین شناختی از مرام و معرفت نداشتی.
تیکه آخر حرفش چنان تلخ بود که بالاخره بابک از کوره در رفت. من مرام و معرفت سرم نمیشه؟ من اگه مرام سرم نمیشد که میذاشتم با سر بری ته چاه این دختره بی خونواده تا قدر عافیت بدونی. مرام همون جور که مچ دستمو گرفته بود خیز برداشت سمت بابک و انگشت اشاره‌اش رو به نشونه تهدید آورد بالا. دفعه دیگه اسمشو اینجوری به زبونت بیاری بعد میبینی بابک، بعد. جر و بحثشون داشت بالا میگرفت، اما با پادرمیونی آقای رسولی بابک کوتاه اومد و چیزی نگفت. تو نگاهش اما پر بود از نفرت و حرص. نفرت و حرصی که لرز به جونم مینداخت. مرام مچ دستمو چسبیده بود و میکشون سمت در. یه حال خرابی داشتم، حالی که نمیتونم توصیفش کنم و سعی میکردم دستمو از تو دستش بیرون بکشم ولی نمیذاشت. مچ دستمو محکم‌تر گرفت و داد زد: اینقدر سرتق نباش ارغوان، بیا زودتر از اینجا بریم. اونقدر عصبی بود که جرئت نکردم بگم: بابا این دست لامصب منو ول کن تا 4 نفر دیگه ما رو با هم تو این وضعیت ندیدن. تا اینکه بالاخره وقتی رسیدیم سر خیابون تا تاکسی بگیریم انگار تازه یادش اومد که مچ دستم مسیر مشتشه. دستشو باز کرد و زورکی لبخند زد: ببخشید، اذیت شدی؟ مچمو که کمی درد گرفته بود و کوفته شده بود با دست دیگم گرفتم. نه خوبه، تو ببخش که باعث شدم بیکار بشی. میبخشم ولی یه شرط داره. کنجکاو نگاش کردم که ادامه داد: هرچی گفتم نه نمیاری. میدونستم چی میخواد بگه. میخواست منو ببره خونه خودشو. من با اینکه اصلا دلم نمیخواست دربارم فکر بدی کنه ولی چاره‌ای هم نداشتم. یعنی تمام درا به روم بسته شده بود و تمام این چند ساعتی که منتظر بودم تا مرام به کارگاه برگرده به همین موضوع فکر کرده بودم. اینکه حالا باید کجا برم و نمیدونم چی از سرم گذشت که گفتم: میدونم چی میخوای بگی ولی من هنوزم حرفم همونه. اخماش تو هم رفت و گفت: پس کجا میخوای بری؟ ببین من تو این شهر درندش جز این کارگاه و خونه خودم جایی رو ندارم. کجا ببرمت آخه؟ نمیخواد جایی ببری. میرم سراغ داییم. حتما به فهم جایی برای موندن ندارم. رگ غیرتش میجوشه و یه کاری میکنه دیگه. بی حرف نگام کرد. دلخور بود و مستصل، ولی من حالم بدتر بود. عزادار بودم و بی پناه و سردرگم. مرام تاکسی گرفت. گفتم حتما منو سوار تاکسی میکنه و خودش میره پی زندگیش. ولی وقتی نشست کنارم ته دلم کمی قرص شد. اما هر چقدر از همراهیش خوشحال بودم همونقدر هم دلهرم از واکنش دایی و زنش بیشتر شده بود. از اینکه میدونستم قرار نیست برخورد خوبی با هم داشته باشن، اونم جلوی چشم مرام. واسه همین دلهرم لحظه به لحظه بیشتر میشد. ولی این آخرین ریسمونی بود که میخواستم بهش شنگ بزنم تا شاید فرجی بشه و لازم نباشه و بال گردن غریبه ها بشم. جلوی در خونه که رسیدیم با خودم فکر کردم که الان باید بگم این مرد کنار من چی میخواد. اما دیگه دیر شده بود. زنگ در رو فشار دادم تا مبادا دلهره باعث بشه عقب بکشم. چمدونم دست مرام بود که 2 قدم از من عقب‌تر وایساده بود. چندین و چند بار زنگو فشار دادم تا بالاخره صدای خوابالود دایی رو شنیدم. چه خبرت کله سر؟ به ساعت روی دستم نگاه کردم. 7:50 بود. حق داشت. ولی من بیشتر. گلو صاف کردم و گفتم: دایی، منم ارغوان. صدام میلرزید و سکوت دایی و تعللش برای باز کردن در باعث شد قلبم بلرزه. آب دهنم و ترس قورت دادم و خدا کردم در رو باز کنه. در که با تیک بلندی باز شد خواستم وارد حیاط بشم که خاندایی تو چارچوب در قدلم کرد. چی میخوای اینجا؟ لحنش چقدر سرد بود. انگار که گدایی بودم که بی وقت و ناآشنا در خونه‌ش رو کوبیده بودم. با ملایمت گفتم: دایی منم ارغوان. کور که نیستم. میگم چی میخوای؟ راست میگفت. چی میخواستم اونجا؟ اصلا چه فکری با خودم کرده بودم که باز برگشته بودم به اون خونه؟ مگه این خانواده باعث مرگ مادرم نبودن؟ مگه اینا همونایی نبودن که وقتی سر خاک مادرم عزادار بودم تنها و بیکس تو اون قبرستون رهام کردن و رفتن؟ داشتم تلاش میکردم که به زور آب دهنم و همراه بغضم قورت بدم که صندایی از زیر بغلش سرک کشید. خیره شدم به صورتش. سرمه‌ای که شب قبل توی چشمش کشیده بود پخش شده بود پای چشماشو. همین نشون میداد این خونه نه عزادار مادر منن نه دیگه آشنای من. یه قدم رفتم عقب که خوردم به مرامی که پشت سرم بود و صندایی داشت به روبر نگاش میکرد. بی حرف خواستم از همون راهی که اومده بودم برگردم که صداش در اومد: ماشاءالله به مادرت رفتی. بیکار نموندی. آفرین. خوبه. فقط خواهشاً دیگه این ورا پیدات نشه. با شنیدن اسم مادرم چنانی عصبانی شدم که برگشتم و دهن باز کردم
تا هر چی لایقشه بارش کنم که مرا مچ دستمو گرفت و کشید. بیا بریم ارغوان. خواندایی به دستم نگاه ولی ککشم نگزید و حتی نپرسید این مرد غریبه کیه که این موقع صبح کنارته. اما من به این فکر می‌کردم که چی به سرمون اومده بود. چرا یهو زندگیم از این رو به اون رو شد؟ مرام اما چمدونو برداشت و کشوندم سمت خیابون. هنوز چند قدمی از خونه دور نشده بودم که صدای محکم بسته شدن در حیاط سکوت سنگین دم صبح کوچه رو خراش داد. با شنیدن این صدا بغض راه نفس کشیدنمو بسته بود. مرام اما دستمو محکم گرفته بود و راه میرفت. نگفتم چرا دستمو ول نمی‌کنی و حتی تقلایی هم براش نکردم. چون اون لحظه نیاز داشتم به این که دستم تو دست یکی باشه. میگم ارغوان، ماکارونی دوست داری؟ توی اون آشفته بازار این مسخره ترین سوال ممکن بود برای پرت کردن حواس من. واسه همین نتونستم جوابی بدم. ولی خدا رو شکر مرامم دنبال جواب نبود. ماکارونیای من حرف نداره. تهدیگ سیب زمینی در میارم برات عین طلا. با ترشی کلم که خاتون از ده فرستاده. باید بخوری تا بفهمی چی میگم. نگاش نمی‌کردم. چون عجیب ازش خجالت می‌کشیدم. دلم می‌خواست همون لحظه که داشتم از پهنای خیابون می‌گذشتم، همونجا وسط خیابون دراز می‌کشیدم تا یه ماشین کارمو تموم می‌کرد. مرام اما انگار که ذهنمو خونده باشه، دستمو سفت چسبیده بود. حتی سفت‌تر از قبل. ولی قدمای من اونقدر سنگین و کند بود که دست آخر مرامو از حرکت انداخت و چمدونو بل کرد گوشه خیابون. اما همچنان دست من تو دستش بود. جوری که انگار چیز با ارزشی رو توی چنگش نگه داشته باشه. ببین منو گل ارغوانم. حالتو خوب میفهمم. تک تک این لحظاتو من گذروندم. مادرم که مرد 10 سالم بود. به 40 نکشیده آقام زن و زندگی نو کرد. منم این الان تو حس اضافی بودن میکردم. فقط فرقش اینجاست که من یه ایل آدم پشتم بود و باز تنها بودم. اما تو منو داری گل خانم. غمت چیه؟ به چشماش نگاه کردم. همون چشمایی که 10 روز پیش با وقاحت تمام زل زده بودم بهشون و گفته بودم تو قد آرزوهام نیستی. اما حالا همون چشما شده بود تنها امید زندگی. طبق تمام اون چند روز دوباره اشکم سرازیر شد و خجالت زده سر به زیر انداختم. باید چی میگفتم؟ اصلا چی داشتم که بگم؟ مرام که دید حرفی نمیزنم دستی بلند کرد برای تاکسی و زیر لب چیزی گفت که نفهمیدم. یه رو بعد شونه به شونه هم روبروی در یه آپارتمان کوچیک وایساده بودیم. کلید خونه رو از توی جیبش در و نیم نگاه خندونی به هم انداخت. یه صاحب خونه یه فضولم دارم. اگه با هم روبرو شدیم بگو نامزدمی. میگم از ده اومدی. باشه. خیره نگاش کردم و مستحصل گفتم نمیشه بگی خواهرتم. خندید و گفت نه. من پلای پشت سرم و الکی خراب نمی کنم. فهمیدم چی میگه ولی به روی خودم نیوردم و چشم ازش گرفتم. یه ساختمون قدیمی 3 طبقه توی یکی از محله‌های متوسط. صبح زود بود و خدا رو شکر هم کوچه هم راهروی خونه خلوت بود. آروم و نوک پا پله‌ها رو بالا رفتیم. درست این 2 تا دوست. معلوم بود اصلا دلش نمیخواد کسی بفهمه دختری رو با خودش آورده خونه. بیشتر از تنها موندن باهاش توی اون خونه از اینکه یواشکی میرفتم معذب بودم. این نوک پا راه رفتن هی بهم یادآور میشد که هیچ جایگاهی تو خونه و زندگی مرام ندارم. به در چوبی واحد خودش که رسیدیم نفس راحتی کشید و کلیدو توی قفل چرخون. خونه قدیمی نبود ولی چندانم نو نبود. به کلبه درویشی من خوش اومدی. به خدا اگه میدونستم قراره بیای جمع و جورش میکردم. حالا با خودت نگی مرام چه شلخت است. این چند روزه ذهنم آشفته بود و سرم شلوغ. واسه همین دستم به هیچ کاری نمیرفت. همینجور که تون تون حرف میزد با عجله ریخت و پاشه پذیرایی کوچیک خونه رو مرتب میکرد. من هنوز اما جلوی در وایساده بودم. فقط معذب نگاش میکردم. وقتی دید صدایی ازم در نمیاد چرخید سمتم. چرا وایسادی اونجا؟ بیا تو. به خدا اینجا خونه خودته. داشت دنگ جورابی که از روی کاناپه برداشته بود و با جفتش که از زیر بخاری پیداش میکرد و هم گره میزد که گفت میگم ارغوان چرا چیزی نمیگی؟ لب گزیدم تا بغضم سروا نکنه. چه حال بدی داشتم اون لحظه. از کسایی که از رگ و پوست و استخون خودم بودم بریده شده بودم و مجبور شده بودم پناه ببرم به نامحرمی که هیچ ربطی به هم نداشت. انگار که خودش هم یهو چیزی یادش افتاد که لبخند از لبش رفت و گله جورابش رو پرت کرد روی کاناپه و اومد سمتم. هیچ دلم نمیخواست اولین باری که پریدم وسط حرفش. اولین باری که میام اینجا با این لباسا باشم. آره دلت میخواست با لباس عروس بیام. چشماش برق زد ولی نه برق شوق و شادی. اون برق اشک حسرت بود توی نگاهش. انگار که من با یه خطای کوچیک لذت تمام اولین های شیرین زندگی رو
ازش دریغ کرده بودم. چی قراره سرمون بیاد ارغوان؟ مات نگاش کردم و گفتم سرمون یا سرم؟ من این وسط یتیم شدم و همه کسمو باختم. منم که آواره شدم. تو چرا قصه داری؟ مغموم و دلخور نگام کرد و از کنارم گذشت و در ورودی خونه رو بست. خیلی بی‌انصافی ارغوان. تموم اینایی که میگی به سر دختری اومده که من جونمم واسش میدادم. اون وقت تو میگی قصه نداره؟ اون حرف میزد و من به این فکر میکردم که چرا هر وقت از این حرفا میزد افعالش مال گذشته بود. یعنی دیگه هیچ حسی به هم نداشت. سکوت که کردم دوباره شروع کرد به جمع کردن خونه. این بار اما با دقت بیشتری به دور و برم نگاه کردم. خونه کوچیک بود. یه پذیرایی قد یه فرش کهنه 12 متری با یه آشپزخونه که من خیلی خوشم اومد ازش. و تا چشمم بهش افتاد خیالم پرکشید سمت حرفای مرام. اگه خریت نکرده بودم، اگر اونقدر تشنه مال و منال حاجی نبودم، شاید الان با دل خوش و رخت سفید اینجا وایساده بودم و به جهازی نگاه می‌کردم که خاندایی تمام عمرش قولش رو داده بود. راستی چی به سر زندگیم اومد؟ چی شد که یه مرتبه تمام خوشیای هرچند کوچیکم دود شد و رفت هوا؟ درسته که خطا کردم. درسته که چشمم پی مالی بود که نباید. ولی دیگه حقم هم این نبود. نباید به این روز میافتادم. روزی که اونقدر تنها و بی کس و بی پشت و پناه شده باشم که وسط خونه یه پسر مردم وایسم و به آرزوهای برباد رفتم فکر کنم. ببین ارغوان، اینجا یه اتاق داره. الان تخت خوابمو مرتب میکنم. تو برو تو اتاق من بخواب. منم اینجا رو کاناپه میخوابم. لب زدم. نه اصلا. من اینجا میخوابم. تو اتاق خودت بخواب. اخم ریزی کرد. خواهشم واسه یه بارم که شده رو حرف من حرف نیار. میشه؟ آخه تو چرا اینقدر سمجی دختر؟ ساکت نگاش کردم. چمدونمو برداشت و رفتم تو اتاقی که درست روبروی در ورودی و اون سر پذیرایی بود. اتاق کوچیک بود با پنجره بلند و قدی که نور زیادی ازش وارد اتاق میشد. الان این کمدم خالی میکنم واسه لباسات. بذار ملحفه تمیزم برات در بیارم. با تعجب سر زدم به کشویی که باز کرد و ملحفه های سفید و تمیزی که روی هم چیده شده بود. انگار متوجه نگاه متعجبم شد که خندید و گفتم که شلخته نیستم. حتی وسواسم دارم. بیاینم ملحفه نو تمیز. الانم من میرم بیرون، تو با خیال راحت چمدون تو باز کن. بی حرف نشستم لبه یه تخته نفره فلزیش که از اتاق رفت و در و بست. اتاق ساده بود و کاملا پسرونه. ولی الحق و الانصاف که خیلی تمیز بود. جز همون ریخت و پاش پذیرایی که معلوم بود به خاطر این چند روز درگیریه همه جا تمیز بود. پالتومو در آوردم و گذاشتم لبه تخت کنارم. صدای مرام از آشپزخونه می اومد که داشت کاسه بشقابا رو به هم میکوبید و من به این فکر میکردم که چجوری رو میشد لباس راحتی تنم کنم و تو خونه مرام راست بگردم. اگه همین 10 روز پیش یکی به هم میگفت قراره برم هم خونه یه پسر مجرد غریبه بشم، بهش میخندیدم و حتی نمیتونستم چنین چیزی رو تصور کنم. درست دختر راحتی بودم و در قید و بند حجاب نبودم، اما حد و حدودی واسه خودم داشتم. اما حالا به خاطر شرایطم انگار دیگه حق نداشتم که حتی واسه خودم حد و مرزی مشخص کنم. تو دلم گفتم کاش مامانم بود و میگفت کار درست چیه و کار غلط چیه و من قسم میخورم که این بار دیگه رو حرفش حرف نمی آوردم. ولی صد حیف که هیچی به عقب بر نمیگشت. به اون زمانی که مامان صبح واسم لقمه میگرفت و دکمه های پالتومو میبست، گاهی پیشونی و گاهی لپمو میبوسید، زیر لب آیت الکرسی میخوند و راهی میکرد و من تمام روز به پول فکر میکردم، به همون چرک کف دستی که زندگیم رو به خاک سیاه نشون، پولی که میخواستم به زخم زندگیم بزنم. اما در واقع اصلا زخمی نبود. من زیاده خواه بودم، بلند پرواز بودم. هر چقدر مامان میگفت کبوتر با کبوتر باز با باز، اما من توجه نمیکردم. ارغوان، دوغ میخوری یا نوشابه؟ صدای مرام که از پشت در اتاق اومد از فکر درم آورد و آروم گفتم آب. پس هر ستاشو میذارم سر میز. نمیای؟ به لباسام نگاه کردم. هنوز شلوار کتونی پام بود و یه بلوز یقه اسکی. چرا؟ میام. چمدونو باز کردم و لباسامو زیر و رو کردم. تمام لباسام رنگی بودن. رنگای شادی که هیچ دخلی با حال اون روزام نداشت. به لباسای مامان نگاه کردم. پیراهن بلند و گشاد قهوه‌ای که اکثرا وقتی برای زنده‌ای مهمون میومد تنش میکرد. اونو در آوردم و تنم کردم. قد مامان از من کوتاه‌تر بود و پیراهنش برام کوتاه. جوراب مشکی در آوردم و 2 وجب از ساق پامو که پیدا بود پوشوندم. به آینه روی در کمد نگاه کردم. دختری غریبه از اون ور آینه خیره نگاه میکرد. چشماش گود رفته و خسته بود.
موهاش آشفته و رنگ لب و صورتش یه دست سفید و بیرو. بهش شخم کردم. انگار باهاش قهر بودم. با حرص موهای بلندم و پشت سرم گوجه کردم و با گیر سفت بستم. هیچ حوصله این موها رو نداشتم. کلافه نفسی کشیدم و از اتاق زدم بیرون. مرام هنوز تو آشپزخونه بود و مشغول آشپزی. با همون لباسای بیرون در حالی که کاپشنش رو انداخته بود رو صندلی کنار میز ناهارخوری. ترانه این خارجی زمزمه میکرد که من حتی یک کلمه هم ازش سر در نمی آوردم. انگار متوجه شده بود که اومدم پشتش که دست از زمزمه کردن برداشت. اومدی؟ ببین چه ماکارونی پختم. جای اینکه به قابلمه روی گاز نگاه کنم، به خودش و پیشبندی که بسته بود و حسابی با نمکش کرده بود نگاه کردم. چیه؟ انتظار نداشتی اینقدر کدبانو باشم؟ از لحنش خندم گرفت. ولی دل عزادارم به لبخند نیمبندی اکتفا کرد. چه بوی خوبی میاد. خیلی وقت تنها زندگی میکنی؟ سر تکون داد و شروع کرد به چیدن وسایل سفره روی میز کوچیک و گردی که وسط آشپزخونه بود. بعد از فوت مادرم و ورود خاتون به خونم دیگه حس کردم خیلی زیادیه. تمام خواهر و برادرام رفته بودن سر خونه زندگی خودشون و من وبال گردن آقام بودم. کنارش تو باغ کار میکردم ولی دلم میخواست درس بخونم. وقتی کنکور دادم و تهران قبول شدم از خدا خواسته از اون خونه و از اون روستا زدم بیرون. با اشتیاق زل زده بودم بهش که صندلی رو کنار کشید و ازم خواست بشینم. نگاهم به دهنش بود که روی صندلی نشستم. یعنی دیگه بر نمیگردی روستاتون؟ در قابلمه رو برداشت و صورتش لایه بخاری که از قابلمه میزد بیرون محو شد. نه، چرا برگردم؟ تمام دل مشغولی من تو اون روستا مادرم بود که دیگه نیست. زمزمه کردم. چطور به زندگی بدون اون عادت کردی؟ سخت، خیلی سخت. بعد از مرگش حس می‌کردم حتی نفس کشیدنم هم بهم حرومه. اما آدمیزاد خیلی زود عادت میکنه، حتی به درد. من هنوز با گذشت 15 سال عزادارم و داغش رو قلبمه، ولی عادت کردم. تو هم میکنی. سخته ولی آدمیزاد بنده ی عادته. حرف زدم باهاش به طرز عجیبی آرومم میکرد، جوری که پاک یادم رفت کجام و چقدر حس معذب بودن دارم. همون جور که چشمم به قابلمه‌ای بود که برمیگردون توی دیست، به مادرش فکر کردم. به مرام 10 ساله‌ای که 40 روز نشده جای مادرش با هوا پر شده بود. حداقل من توی این موضوع شانس آورده بودم که لااقل پدری نبود که بخواد جای مامو با کسی پر کنه. اوف، ببین چه ته‌دیگی شده. تو ته‌دیگ سیب زمینی دوست داری یا نه؟ به سیب زمینی طلایی گردی که دور دیس چیده شده بود نگاه کردم و آب دهنمو به زور قورت دادم. هر چی باشه میخورم. عادت اصولی نیستم. ولی مامانم خیلی سیب زمینی دوست داشت. لبخند از روی لبش رفت. دیدم که چشماش رنگ غم گرفت و چند لحظه‌ای ساکت شد. پس بخورین به یاد نسرین خانم تا روحش شاد بشه. از این ترشی کلمه خاتونم بخور. هرچند بعید میدونم با خوردن ترشی هوو روح مادرم شاد بشه. با اینکه به ظاهر خنده به لب، ولی من ته نگاهش مرام 10 ساله‌ای رو دیدم که هنوز داغ مادرش به دلش بود و حضور هوو روی دلش سنگینی میکرد. اون رو سر میز نهار مرام از زندگیش واسم گفت. از درسش، از کارش، از اینکه 2 برادر بزرگ داره و 3 خواهر. وضع مالیشون به ظاهر بد نبود، ولی مرام همیشه روی پای خودش وایساده بود و هیچ وقت از جلوی کسی دراز نکرده بود. به اینجا یه حرفش که رسید سر انداختم پایین و گفتم الان که به خاطر من از قالیشویی اخراج شدی چیکار میخوای بکنی؟ خندید و گفت چیکار میخوام بکنم؟ مگه کار قحطه؟ اصلا کار تو اون قالیشویی انتخاب من نبود. آقای رسولی که از آشناهای دور بابام بود. حقوقش هم بد نبود و به خاطر کلاسام با هم کنار میومد. وگرنه من همین الانشم با ترجمه کردن چند برابرش رو در میارم. اینجوری با هم همکار میشیم. خوبه؟ اینجوری که نمیشه. من باید از اینجا برم. تا آخر عمر که نمیشه سربارت باشم. شروع کرد به جمع کردن میز و در حالی که نگاهش رو ازم می‌دزدید زمزمه کرد. خب سربارم نباش. میتونی به جاش تاج سرم باشی. خیره نگاش کردم. چندین و چند بار پلک زدم تا مطمئن بشم درست شنیدم. ولی هرچی بیشتر نگاه کردم بیشتر به گوشم شک می‌کردم. آخه بعید میدونستم که مرام هنوزم خاطرمو بخواد. انگار فقط غیرت و مردونگیش بود که باعث میشد کمکم کنه. نه عشق و علاقه. بعد از نهار هر کاری کردم اجازه نداد ظرفا رو بشورم. انگار که مهمونی بودم نورچشمی و صاحب خونه خوش‌ذوق داشت تمام تلاشش رو میکرد که به هم بد نگذره. اما من ظاهراً مهمون 1-2 روزه نبودم که بخواد اینطور با هم رفتار کنه. وقتی دید معذب نگاش میکنم سعی کرد با لحنی مهربون قانعم کنه. حالا 1-2 روز استراحت کن، بعدش کارا رو نصف میکنی. خوبه؟
الانم برو یه دوش بگیر. حمامون پشته و با سر به در فلزی اون سر راهرو اشاره کرد. اتفاقاً عجیب نیاز داشتم به یه دوش اساسی. ولی مگه روم میشد؟ چطور میتونستم؟ درسته مرام آدم امن و مطمئنی بود، ولی شرمی ته دلم بود که نمیذاشت توی اون خونه راحت باشم. ببین منو ارغوان، من بعد از شستن ظرفا میرم بیرون خرید. تو یخچال هیچی نداریم. کلیدم میذارم روی در که خودت از داخل قفلش کنی. خوبه؟ داشت تمام تلاششو میکرد که اعتمادمو جلب کنه. اعتمادی که خبر نداشت خیلی وقت جلب شده. لبخندی زدم و شروع کردم به خشک کردن ظرفا. مرام همون جور که گفته بود بعد از اتمام کارش لباس پوشید و رفت. با اینکه بهش اعتماد داشتم، ولی کلیدو توی قفل در چرخوندم تا با خیال راحت تری برم حمام. به قول مامان من پنبه بودم و اون آتیش که حالا زیر یه سقف افتاده بودیم. چی باعث شده بود که اون همه بهش اعتماد کنه؟ هول هولکی لباس و حوله رو برداشتم و رفتم. اما این وسط چی باعث شده بود اون همه بهش اعتماد کنم؟ که باهاش تنها زیر یه سقف بمونم و از حموم خونش استفاده کنم. شاید اون اتفاق تو خونه یه پسر حاج محمود باعث شد که مرام جای خودش رو تو دلم باز کنه. وقتی جلوی چشم اونا ازم دفاع کرد و نذاش بلایی سرم بیارن. درست از همون لحظه من نمکگیر شدم و تیر خلاص وقتی به دلم خورد که واسم سرپناه درست کرد. اونم در ازای از دست دادن کار خودش. زیر دوش آب وایسادم و به مرام فکر کردم. به مرامی که اگه نبود معلوم نبود چی به سرم اومده بود. به مرامی که یه روز با وقاحت تموم دلشو شکسته بودم و خبر نداشتم قرار روزی برسه که بشه تنها کسم. وقتی خوب بهش فکر می‌کردم عاشقش نبودم، ولی بی نهایت وابسته ی محبت و مرامش شده بودم. انقدر زیر دوش موندم و کاری جز فکر کردن نکردم که یهو دیدم آب یخ کرده. البته کاریم جز این نمیتونستم بکنم. نه شامپویی با خودم آورده بودم، نه لیف و صابونی. به دور از ادبم بود که از وسایل مرام استفاده کنم. حالا اون قسمت بهداشت شخصیشم به کنار. شیر آبو بستم و حوله رو دور خودم پیچیدم. خونه ساکت بود. شاید 10 دقیقه یا نهایت یه رو بود که تو همون مونده بودم و بعید میدونستم مرام برگشته باشه. واسه همین با خیال راحت قفل در حمامو باز کردم و رفتم تو راهرو. هوای خونه سرد بود. لرز افتاد به تنم. پاهام و سرم لخت بود و آب از موهای بلندم چکه می‌کرد. قدم برداشتم سمت بخاری وسط پذیرایی تا کمی زیادترش کنم. به به خانوما. با شنیدن صدا وحشت زده از جا پریدم. مردی غریبه روی کاناپه نشسته بود و با چشماش داشت منو میخورد. مگه در قفل نبود؟ خودم 3 دوره کامل کلیدو توی در چرخونده بودم. چطور اومده بود تو؟ اصلا کی بود این مرد؟ با دستگره حولمو سفت چسبیدم که مبادا باز بشه و تلاش کردم برای چرخوندن زبونی که عملاً بند اومده بود. شما اینجا چی کار میکنید؟ کی هستید هستن؟ مرام کجاست؟ مرد که شاید 45-6 ساله بود پوزخندی زد و از جا بلند شد و به هم نزدیک شد. منم انگار پاهام به زمین چسبیده بودن که حتی نمیتونستم پلک بزنم. چه رسد به این که اونجا رو ترک کنم و به اتاق پناه ببرم. البته اگر اجازه به هم میداد. و با لحن طلبکارانه ای گفت اتفاقا اینا رو من میخواستم از تو بپرسم دخترک. اینجا چی کار میکنی؟ تو خونه برادر من. با شنیدن جمله آخرش دلم خواست کمی آروم بگیره که دست بالا آورد تا گوشه حولمو بگیره که ترسیده عقب رفتم. به مرام نمی اومد این همه خوش سلیقه باشه. اصلا مال این غلط کاریا نبود. نگاهش برخلاف مرام خیلی ناپاک و سنگین بود. عین نگاه یه گرگ به بهره‌ای که تو دامش اسیر شده باشه. من عقب‌تر میرفتم و اون با پوزخندی که روی لباش بود به هم نزدیکتر میشد. از چی فرار میکنی خوشگل خانم؟ منم یکی عین اون داداشم. فرقش چیه؟ مگه این کار نیستی؟ فقط موندم تو رو فرستاده حمام، خودش رفته کجا؟ تمام بدنم عین بید میلرزید. تنها با یه مرد غریبه که از شانس بدم بی نهایت کثیف و عوضی بود تو خونه‌ای گیر افتاده بودم که صاحبش در عین غریبگی تنها آشنای زندگیم بود. چشماش برق میزد و چند قدم فاصله بینمون رو پر کرد و لب به دندون گرفت و چشماشو که خمار شده بود رو هم فشار داد. من یه عمر این کارم، اما تو نسبت به موردای قبلی خیلی ترگل برگلی. اینو گفت و حمله کرد سمتم و تلاش میکرد تا حوله رو که با چنگ به دست گرفته بودم و به تنم چسبونده بودم و از دستم باز کنه. وقتی دیدم ممکنه زورم بهش نرسه شروع کردم به جیغ کشیدن. دیگه مهم نبود صاحب خونه بفهمه دختری توی اون خونه است. مهم این بود که اجازه ندم بی سیرتم کنه. مرد غریبه از جیغم ترسید و کشیده یه محکمی نثارم کرد. زهر مار، پس چرا عرعر میکنی؟ دردت چیه؟
پول. اینو گفت و دست کرد تا از تو جیبش دسته پولی در بیاره که زنگ در خونه به صدا در اومد. مرد کلافه بود. یه نگاه به در انداخت و یه نگاه تهدیدآمیز به من. انگار که میخواست بگه اگه جیکه در بیاد حساب تو میرسم. شاید اونم عین من خیال میکرد صاحب خونه صدای جیغمو شنیده و حالا خودشو رسونده پشت در تا سر و گوشی آب بده. اما همون لحظه صدای مضطرب مرام از پشت در بلند شد. ارغوان، ارغوان، چی شده عزیزم؟ ارغوان، بیا درو باز کن. به وضوح دیدم که مرد با شنیدن صدای مرام خودشو جمع جور کرد و دستشو که برده بود تو جیبش تا پول ازش در بیاره خالی از جیبش بیرون کشید. من اما معطل نکردم و دویدم سمت در. صورتم هنوز میسوخت. در رو که باز کردم تا چشمش به هم افتاد، بغض و ترسم دست به دست هم دادن و عین بچه‌ها زدم زیر گریه. مرام وا رفت و کیسه های خرید از دستش ول شد زمین. عین بید میلرزیدم، بلکه دلیلش مرد کثیفی بود که خودشو برادر مرام معرفی کرده بود. گل ارغوانم، چی شده؟ صدای جیغ تو که شنیدم نفهمیدم این پله ها رو چجوری اومدم بالا. اینو گفت و به صورتم خیره شد. ارغوان، داری میترسونی. صورتت چی شده؟ در حالی که نگاهم به دستش بود که چند لحظه پیش به صورتم کشیده بود و حالا رد قرمزی روی انگشتش مونده بود، لب به دندون گرفتم که شاید گریه‌مون بده حرف بزنم. من زدم تو گوشش. با شنیدن صدای محکم و پر اعتماد به نفس دوباره لرز به تنم افتاد. مرام به قدری از دیدن برادرش توی چارچوب در جا خورده بود که هیچ عکس‌العملی به حرفش نشون نداد و بعد از چند ثانیه فقط گفت: خان داداش، شما اینجا چی کار میکنی؟ برادرش اخم کرد. کلاغا خبر رسوندن داداش کوچیکه داره کثافت کاری میکنه. اومدم جمعش کنم. لحنش اونقدر تند و نگاهش پر از تحقیر بود که به من هم برخورد. چه برسه به مرام اخم کرد. کلاغا اشتباه به عرضتون رسوندن. بعدش هم من اون کلیدو دادم که وقتی نیستم و اومدی شهر تو خیابون نمونی. نه وقتی هستم و زنم تو حمومه کلید بندازی بیای تو. تو حال هوایی نبودم که از شنیدن این حرف مرام قند ته دلم آب بشه یا حتی جا بخورم و ابروهام بپره هوا. اما در عوض خانداداشش تا میتونست شوکه شد و اختر هم کشید. زن، پیاز کی اومد قاطی میوه ها. مرام خان، فکر نکن با این مسخره بازی ها میتونی سرپوش بذاری رو گندکاریات. من خودم این کارم. مرام دستمو گرفت و کشوندم تو خونه و درو محکم به هم کوبید و گفت: تو برو لباس بپوش ببینم حرف حساب این مرد چیه. در حالی که لحظه شماری میکردم برای پوشیدن لباس بی حرف سمت اتاق دویدم، ولی گوشم به صدای مرام بود. ارغوان همون دختریه که گفته بودم میخوامش. چند روز عقدش کردم. آخه مادرش مریض بود و هیچ کسی رو نداشت که بعد از مرگ مادرش پیشش بمونه. وگرنه خودت خوب میدونی که من بدون حضور تو و بابا همچین کاری نمیکنم. اون لحظه اصلا به این فکر نمیکردم که این دروغای مرام ممکنه چه تبعاتی واسم داشته باشه و فقط همین برام مهم بود که از شر اون نگاه‌های کثیف برادرش خلاص بشم. هولکی لباس پوشیدم. همون پیراهن قهوه‌ای مامان با جورابای مشکی و روسری سرمه‌ای. موهام هنوز خیس بود و گاهی قطره آبی ازشون میچکید روی لباسم. صدای برادرش رو شنیدم که گفت: خوب میمردی خبر بدی. من فکر کردم از این دخترای هر جایی خیابونیه که آوردی خونه. واسه همینه که خوابوندم تو گوشش. خیلی دلم میخواست اون لحظه صورت مرامو ببینم. ولی حیف که بینمون یه دیوار بلند بود. چند لحظه صدایی ازش در نیومد، اما همون صدای لرزونی که دست آخر بلند شد نشون میداد چقدر عصبیه. خانده داشت. من چی به تو بگم؟ من کی از این غلطو کردم؟ اصلا کی به تو خبر داد؟ چجوری خودتو از تابه رسوندی اینجا؟ برادرش گفت: تقصیر خودت پسر جون. کف دستمو که بو نکرده بودم. مثل اینکه رسولی زنگ زده به آقا. منم بارا برده بودم تهران که آقا خبرم کرد. حالا هم وا کنی سگرمه ها رو. صداش کن بیا تا ازش معذرت خواهی کنم. سکوت که برقرار شد روی تخت بلند شدم تا برم بیرون و یکی بخوابونم زیر گوشش و بگم هرز خودتی مردک آشغال. اما همون لحظه ضربه‌ای به در اتاق زده شد. مرام بود. وارد شد و گفت: لباس پوشیدی؟ با چشمای بسته تو چارچوب در وایساده بود و پچ پچ میکرد. در عجب بودم از این دوتا برادر که هیچ ربطی به هم نداشتن. یکی انقدر چشم‌پاک، اون یکی انقدر نگاهش ناپاک. آره، لباس پوشیدم. واسه همین گفتم بیای تو. چشم باز کرد، نگاهش پر از شرمندگی و خجالت بود. روم سیاه. به خدا فکرشم نمی‌کردم خانداداشم بیاد. وگرنه نمی‌رفتم. این در لعنتی هم از روزی که اومدم این ایرادو داشته. از این ور توش کلیده، از اون ورم راحت کلید میخوره. والا من در این مدلی دیگه ندیده بودم. سرکش کردم و گفتم:
خیلی. و خواستم بگم که ناراحتم و بهم سخت گذشته که گریه امونم نداد. مرام یه قدم جلو اومد و مستصل نگام کرد. دلم میخواست تک تک اهانتاشو به زبون بیارم و بگم چقدر تحقیر شدم. ولی انگار یکی زبونمو دوخته بود. میدونم خیلی ترسیدی. اصلا بیا جاش یکی بزن تو گوش من. شاید حرست خالی بشه. با حرص گفتم چرا تو گوش تو؟ میزنم تو گوش خودش. لب گزید و گفت اما ارغوان، مراد داداشمه. برادر بزرگمه، احترامش واجبه. به خدا اگه میدونه زنمی همچین کاری نمیکرد. پوزخند زدم و گفتم زنتم. انگشت اشارش رو به دماغش نزدیک کرد و ترسیده به در اتاق اشاره کرد. دلم میخواست بگم برادرش بهم چیا گفته، ولی ترسیدم. وقتی اون حجم از احترام مرامو برای برادرش دیدم، ترسیدم هیچ کدوم از حرفامو باور نکنه و بشم چوب دو سر سوخته و تنها کسمو از دست بدم. ارغوان، مجبوریم فعلا نقش بازی کنیم. اینجوری صاحب خونه هم کاریمون نداره. باشه؟ اگه میگفتم نه، باید کجا میرفتم؟ اصلا بازی کردن نقش زن مرام برای برادری که قرار نبود بیشتر از چند ساعت بمونه چه ضرری ممکن بود برای من داشته باشه؟ سکوتم رو که دید، لبخند رضایتی روی لباش نقش بست و گفت نشونه رضاست. اخ کردم و گفتم چاره دیگه ای هم هست. لبخند رو لبش ماسید و آروم همون جور که میرفت سمت در لب زد. متاسفانه یا خوشبختانه نه. از اتاق که بیرون رفت و صدای بلند داد زد خانوما تشریف نمیاری؟ خانداداش منتظره. تو آینه به خودم نگاه کردم. یه خراشه بلند قد تا بند انگشت روی گونم افتاده بود. حتی با یادآوری اون لحظات و اتفاقی که ممکن بود واسم بیفته مو به تنم سیخ میشد. اما چاره‌ای جز رو در رو شدن دوباره با اون مرد نداشتم. مردی که عین خیالشم نبود، همین چند لحظه پیش داشت به زن برادرش چه پیشنهادی میداد و حالا با خیال راحت روی کاناپه نشسته بود و پا روی پا انداخته بود. تو فکر و خیالم گفته بودم زنش. انگار جای مرام، من باورم شده بود که زن مرامم. از اتاق مستقیم رفتم سمت آشپزخونه و کنار مرامی که داشت چای دم می‌کرد وایسادم. نگاه برادرش اما روم سنگینی می‌کرد. حس کردم نگاهش هنوزم قدر چند دقیقه پیش ناپاک و سنگینه. انگار که بازم با حول جلو روش وایساده بودم. خب کی می‌خواستی این عروس خوشگلو بهمون نشون بدی؟ ما که بخیل نبودیم. خبرمون کردی لااقل. سعی کردم نگاهش نکنم، ولی اون خیره شده بود بهم و چشم ازم بر نمی‌داشت. مرام قوری چای رو پر از آب جوش کرد و روی کتری گذاشت و دستمو گرفت و دوتایی با هم رفتیم تو پذیرایی. دستای من اما از شدت اضطراب خیس عرق شده بود. وقتشم نبود که بخوام به خاطر خیسی کف دستم از مرام خجالت بکشم، چون من اون لحظه بیشتر از هر چیزی به اون دستا نیاز داشتم که مبادا زیر اون نگاه‌ها قالب تویی کنم. مرام کنار برادرش روی کاناپه نشست و من سمت دیگش. مراد چرخید تا راحت‌تر نگامون کنه. در عجب بودم چطور مرام متوجه اون نگاه‌های ناپاک نمیشه و اینقدر شیرین خانداداش میبنده تنگ اسمش. چی بگم خانداداش؟ راستش گفتم واسه عید که میام بیارمش که غافلگیرتون کنم که آقای رسولی کارو خراب کرد. حالا چیا گفته بود به بابا؟ موقع پرسیدن این سوال اما از لحن کلامش متوجه شدم که حسابی هول برش داشته و نگرانه که مبادا رسولی تموم پته ما رو به آب داده باشه. مراد اما پوزخندی زد و گفت والا خبر ندارم. فقط شنیدم داری دخترین ور اونور میبری. واسه همین اومدم سر وقتت. اصلا وایسا ببینم. میگم مقنامه شما کو؟ نکنه داری خرم میکنی و این دختر راستی؟ نگاهم به دست راستش بود و انگشتر عقیق بزرگی که توی انگشت دومش بود. حتما همین انگشتر به صورتم گیر کرده بود و خراشش انداخته بود. مراداش با همون دستش با بسته‌ای توی جیبش بازی میکرد. بسته‌ای که فقط من میدونستم چیه و منظورش از اون حرکات چی میتونه باشه. بسته‌ای که همین نیم ساعت پیش قبل از درآوردن پول از تو جیبش اونو نشونم داده بود و جلوی روم اعتراف کرده بود که این کار است. مرام اما با سادگی تموم خندید و گفت این چه حرفیه خانداداش؟ ارغوان محرم منه. حالا دائمی نه، موقت، چون میخواستم سیاه مادرشو که در آوردیم با شماها جشن بگیریم و دائمیش کنیم. برادرش جوری عمیق نگامون میکرد که من وحشت داشتم از ته نگاهم پی به تمام اتفاقات افتاده بینمون ببره. واسه همین تمام مدت چشمم به دستش بود. دستی که روی جیب شلوارش هی باز و بسته میشد. نفس تو سینه حبس کردم تا مبادا تون نفس کشیدنم کار دستم بده. میترسیدم بند و آب بدم. میترسیدم مراد بفهمه کیم و چیم. اون وقت باید شب و روز گوشه ی خیابون سر میکردم.
بی هوا که از جاش بلند شد، یکی خوردم و زل زدم به صورتش. خوب که نگاش می‌کردم شبیه مرام بود. شاید حالت چشم و رنگش، اما اون چیزی رو که باید می‌داشت نداشت. نگاه مراد هیچ بوی از حجب و حیایی که تو نگاه مرام بود نبرده بود. باشه، پس من میرم ده. به آقا هم میگم شما دارید میاید، اما زیاد منتظرش نذارید. تا عید نمیشه صبر کرد. خب همین آخر هفته منتظریم با زنت بیای. مرام دستپاچه شد، ولی نه نیورد و واسه بدرقه کردن مثلا خاندادشش تا جلوی در رفت. همونجا وسط پذیرایی وایساده بودم و به جایی که همین چند لحظه پیش داشت خفتم میکرد نگاه میکردم. یعنی مرام باور میکرد اگه بهش میگفتم خاندادشش میخواست چه بلایی سرم بیاره، یا شاید هم میگفت خب حق داشته، نمیدونسته تو کی و چه کاره هستی. ارغوان، حواست کجاست؟ مهمونمون رفت. سری تکون دادم. مرام روبرو ایستاده بود و در خونه بسته. نفس راحتی کشیدم که از چشم مرام دور نموند. حق داری نبخشیش، ولی خب یه جورایی هم حق داشته. شوکه شده. وقتش بود همونجا بگم که برادرش چیا به هم گفته، ولی خب بازم ترسیدم. از عکس‌العملی که نمیدونستم چی میتونه باشه ترسیدم. از مرامی که ممکن بود از دستش بدم ترسیدم. از سقفی که بالای سرم بود و با اشاره ی انگشت خانداداش میرخ رو سرم ترسیدم. گل ارغوانم، افتخار میدی آخر هفته با هم بیاید و هاتمون. چی میگفتم بهش؟ قطعا که خودش تنهایی نمیتونست بره. مراد گفت بیا و زنتم بیار که بابا منتظره. یعنی میخواست هرچی دیده و شنیده بود و بذاره کف دست باباشو. من باید پشت مرام در میومدم. مرام به خاطر من شغلشو از دست داده بود. یه جورایی آبروش رفته بود. پس دیگه سزاوار نبود که آبروش پیش خانواده‌ش هم بره. با تمام این حرفا بازم دو دل بودم. از رفتن و روبرو شدن با اون مرد، از بازی کردن نقش عروس تازه اون خانواده جلوی چشم کسایی که هیچ نمیدونستم کیان واهمه داشتم. مرام که دید چیزی نمیگم کمی پکر شد، ولی بازم مهربون لبخند زد و گفت اگه اذیت میشی اشکال نداره، نمیریم. دلم به حال مستاصلش سوخت و گفتم باشه. لبخندش جون گرفت. پس اول میریم سر خاک مامان نسرین، بعد میریم دو هاتمان. همین که گفت مامان نسرین، همین که یادش بود آخر هفته مامانمه، همین که این همه مراعات حالمو میکرد برام بس بود تا دل و دینمو بهش ببازم. هرچند من هنوز نمیدونستم عشق شکلیه، نمیدونستم واقعا عاشق شدم یا از سر ناچاری دل بستم بهش. دل بستم به تنها کسی که پشتم در اومده. من عشقو تجربه نکرده بودم، ولی یه جورایی حس می‌کردم عشق همچین حالیه که من الان دارم. درست شبیه روزنه امید تو روزای تاریک زندگی. بعد از رفتن برادرش مرام ازم خواست که با هم بریم خرید. نپرسیدم چه خریدی، ولی خودش توضیح داد که میخواد واسم لباس بخره. خیال کردم میخواد رخت سفید عروسی بخره و تا خواستم اعتراض کنم لب وا کرد. حق دارید راحت نباشی. میخوام لباسایی بخریم که باهاشون راحت باشی و مجبور نباشی این ریختی با لباسی بگردی که اندازت نیست. از اینکه اینقدر راحت ذهنمو خونده بود خجالت کشیدم و لب گزیدم. به خاطر راحتی و ناراحتی نیست. در اصل واسه اینه که هیچ لباس تیره‌ای ندارم. نگاه محجوبی به هم انداخت و گفت منم جز این پیراهن هیچ رخت اعضایی ندارم. همه رو میخریم غمت نباشه. ولی قبلش من باید برم یه جا که نمیشه تو بیای. اما جرأتم ندارم دیگه تنهات بذارم تا برم قفل‌ساز پیدا کنم، قفل درو عوض کنم. تا امروز خودم تنها بودم این چیزا واسم مهم نبود. از این حرفش حس کردم شاید بویی از رفتار برادرش برده و کمی هول شدم. انگار که من مقصر رفتار و نگاه ناپاک اون مرد بودم و پرسیدم چرا؟ نگاه ازم دزدید و خودشو انداخت روی کاناپه. خب گفتم که من دیگه تو این خونه تنها نیستم. پس درست نیست اتفاق امروز بازم تکرار بشه. اومد تا نوک زبونم که بگم اتفاق امروز که بخش کوچیکی از اون چیزی بود که تو دیدی، ولی بازم زبون به دهن گرفتم. خیلی خوب، برو حاضر شو که بریم خرید. شامم بیرون میزنیم. لباس پوشیدم و سری برگشتم کنارش. از زود حاضر شدنم خندش گرفت. به خدا که تو هیچ چیز شبیه دخترا نیست. انتظار داشتم 2 ساعت لفتش بدی تا بیای. نگاش کردم و گفتم اون واسه دخترایی که دلشون خوشه. 1 ساعت وای میسن جلو آینه و 100 قلم آرایش میکنن. نیم ساعت هم جلوی در کمد لباس جفت و جور میکنن. من فعلا نه دلم خوشه، نه آرایشی دارم، نه لباسی جز این. وگرنه منم یکیم عین بقیه. اینقدر سعی نکن ازم بت بسازی که باز رفیقات مجبور بشن بت شکنی کنن. ما تو مبود به تون تون حرف زدنم خیره شده بود. خب حق با توه. ناراحت نباش. من یه حرفی زدم اصلا.
انگار دست خودم نبود. داشتم تمام زهری که رفتار خانداداشش به قلبم ریخته بود و به تن خودش میریختم. به تن کسی که پناه اون روزان بود. از خونه زدیم بیرون و تاکسی در بس کردیم. هرچی پول داشتم برداشتم که خریدامو خودم حساب کنم. آخه نمیخواستم بیشتر از این سربارش باشم. مرام کنارم نشست و نشونی خونه ای رو داد که حسابی به گوشم آشنا بود. با نگاه پرسشگرم که خیره شدم بهش لب زد و گفت حدس میزنم کار خودش باشه. بعید میدونم رسولی از این کارو بکنه. باید زیر زبونش رو بکشم ببینم چی تحویل آقام داده. قلبم شروع کرد به تندتر زدن. ماشین که جلوی در خونه بابک وایساد نفس عمیقی کشیدم و گفتم این پسر چی از جون من میخواد؟ در حالی که در ماشین رو باز میکرد تا پیاده بشیم گفت همون چیزی که دخترموش از جون من میخواد. اینو گفت و از راننده خواست تا همینجا منتظر بمونه و با سر اشاره کرد که منم تو ماشین بشینم. دلم میخواست پیاده بشم و باهاش برم و یه تفنگم بندازم تو صورت بابک. ولی نه تنم توان جنگ و جدال داشت نه روحم کشش ضربه. مرام رفت و من خیره شدم به در خونه‌ای که تمام بدبختیام از همونجا شروع شده بود. و البته از حرص و طمع خودم. تمام مدتی که مرامون تو بود به خاطر یه تلخ اون روز فکر کردم. به بابک، به رفیقاش، به حال زارم و غرور و قلب شکستم، به ابراهیم و تعقیب و تهدیدش، به مامان. آخ مامان، لعنت من که با ندونم کاری از دستش دادم. لعنت به من که حرص و طمعم نسبت به پول باعث شد عزیزمو بسپارم به خاک و خودم به خاک سیاه بشینم. حالتون خوبه خانوم؟ نفهمیدم که این اشکای لعنتی که تمومیم نداشتن ریخته بود رو گونم و به حقیق افتاده بودم که باعث شده بود راننده تاکسی که مرد مسنی بود سرچرخونده و با نگرانی نگام کنه. تون با روسری اشکامو پاک کردم و گفتم بله ممنونم. به ساعت مچیم نگاه کردم. نیم ساعت از رفتن مرام میگفت دلهره عمون منو بریده بود و دلم عجیب گواه بد میداد. واسه همین از ماشین پیاده شدم و بدون معطلی زنگ خونه رو فشار دادم. در فلزی بزرگ رو که با تیک بلندی باز شده بود هل دادم. هیچ کسی از پشت آیفون نپرسید کیه و چی کار داری و همین باعث شد که بیشتر از قبل مضطرب بشم. اما اون لحظه تعلل کردن و مضطرب شدن نبود. باید میرفتم داخل. واسه همین در رو هل دادم و وارد شدم. اما با ورودم به حیاط اون خونه دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.